درود بر شما. تا حالا به این فکر کردید که در یک اوپمپ یا تقویت کننده عملیاتی ورودی اینورتینگ و نان اینورتینگ به چه معنیه؟ آیا ما باید به ورودی ها ولتاژ مثبت و منفی بدیم؟ به عنوان مثال در ورودی اینورتینگ و نان اینورتینگ که زده منفی و مثبت، آیا ما باید در اینجا ولتاژ منفی بدیم؟ قراره تو این ویدیو ما این موضوع رو عملاً بررسی کنیم. من اول روی کاغذ براتون نقشه رو میکشم و مدار رو براتون شرح میدم. بعد به ورودی اینورتینگ و نان اینورتینگ یک سیگنال تزریق میکنم تا ببینیم که تو خروجی چه اتفاقی میفته. توی این مدار من از IC BA10324 استفاده میکنم. همون شبیه LM324. این شماتیکش هست. ما میدونیم داخل یک تقویت کننده عملیاتی یا اوپمپ میتونه 1، 2، 3 یا 4 تا تقویت کننده باشه. پس من فقط از یکی از اونها استفاده میکنم. غالبا ما تقویت کننده های عملیاتی یا اوپمپ رو توی مدارها به دو حالت دیدیم، اگرچه حالتهای خیلی زیادی داره. اولین حالت تقویت کننده مثل آمپلیفایرها و دومی حالت مقایسه کردنه. ساده ترین مدار مثل محافظ برقه، مدار راپله، مدار تشخیص حرکت، همه اینا به صورت مقایسه صورت میگیره. اوپمپ میاد اختلاف پتانسیل بین پایه اینورتینگ و نان اینورتینگ رو محاسبه میکنه و خروجی رو برای ما فعال یا غیر فعال میکنه که من قبلا این مباحث رو به طور کامل شرح دادم. این هم یک آیسی اوپمپ هست. این آیسی به اسم آیسی شانه‌ای خوانده میشه. همون حالته و 2 تا تقویت کننده داخلش هست. بیشتر در آمپلیفایرها ما اینو میبینیم. هم به این حالت دیده میشه، هم به حالت شانه‌ای. ما میدونیم توی تقویت کننده ها اگر خروجی رو به ورودی وصل کنیم میشه فیدبک. فیدبک رو پایه اینورتینگ و نان اینورتینگ نتایج مختلفی رو به ما میده. فعلا تمرکز ما روی ورودی سیگنال هست. حالا میخوام مدار رو براتون بکشم. ما میدونیم اوپمپ رو به حالت مثلث نشون میدن. در اینجا VCC پایه 4 هست، پایه 11 گراند هست. من دارم از این بخش استفاده میکنم، پس این میشه پایه 14. در اینجا پایه 13 اینورتینگ یا معکوس کننده هست، پس اینو میذارم 13 منفی، و پایه نان اینورتینگ یا غیر معکوس کننده 12 هست مثبت. این نمایش مثبت و منفی برای ورود ولتاژ مثبت و منفی نیست که در ادامه میخوایم اینو بررسی کنیم. ولتاژ وارد اوپمپ میشه، اوپمپ فعال میشه. ورودی های اوپمپ هیچ وقت نباید آزاد باشه. پس تو این مدار من به کمک 2 تا مقاومت 2.2 کیلو به گراند متصل کردم. برای اینکه خروجی هم دیده بشه بازم به کمک یک مقاومت 2.2 کیلو یه LED قرار دادم. این مداریه که من در اینجا اجرا کردم. حالا موقع آزمایش من پراپ اسیلوسکوپ رو پای 14 میذارم. پس این پراپ 1 که خروجی رو ببینیم که آیا معکوس یا غیر معکوس میشه و ورودی ها رو برای سیگنال در اینجا قرار میدم. یکی اینجا و یکی هم اینجا. یعنی قبل مقاومت نمیزنم چون میخوره به گراند. دومین پراپ اسیلوسکوپ روی ورودیه. بس پراپ 2 به ورودی فانکشن ژنراتور متصله که حالا ما فانکشن ژنراتور رو یه بار به پایه 13 میزنیم، یه بار به پایه 12. بس به کمک این سیم، این خروجی، این پایه 13 و اینم پایه 12. پس تا اینجا مدار ما آماده است. حالا چه اتفاقی اینجا میفته؟ اینجا زمانه و اینجا ولتاژ. ما میدونیم پایه 12 اوپمپ نان اینورتینگه، یعنی مثبت، یعنی سیگنال رو معکوس نمیکنه. در حالی که پایه 13 اینورتینگ هست
که با علامت منفی، یعنی سیگنال رو معکوس میکنه. پس اولین نموداری که براتون میکشم رو پایه 12. شما فرض بگیرید یک سیگنال مربعی داریم شبیه این. اگر این سیگنال رو ما به پایه 12 اوپمپ بدیم که نان اینورتینگ هست، در خروجی این اتفاق میفته. مثل همین سیگنال در خروجی ظاهر میشه. یعنی جایی که اینجا سیگنال روشنه، در خروجی هم همینجا سیگنال روشنه و وقتی خاموش میشه در اینجا هم خاموش میشه. این رو پایه 12 بود که علامت مثبت رو داره. حالا اگر سیگنال رو به پایه 13 بدیم، پایه 13 با علامت منفی مشخص میشه، بهش اینورتینگ میگیم. در خروجی چه اتفاقی میفته؟ وقتی سیگنال روشنه در پایه 13 سیگنال خاموشه، یعنی میاد اینجا، و وقتی در ورودی سیگنال خاموش میشه ما در اینجا روشن داریم، یعنی به این حالت میشه. حالا اگه نمودار دیگه بکشم، یعنی خروجی به این حالت میشه. اگر به اینجا بسنجیم، پس در ورودی وقتی سیگنال روشنه در خروجی خاموشه و وقتی سیگنال خاموش میشه در خروجی سیگنال روشن میشه. این مفهوم اینورتینگ و نان اینورتینگ هست. پس ورودی مثبت سیگنال رو دقیقاً در خروجی ایجاد میکنه، ورودی منفی سیگنال رو معکوس میکنه. حالا توی این مدار دقت بفرمایید، این به ولتاژ مثبت وصله پایه 4 و این سیم قرمز به ولتاژ منفی یا ریل منفی. ورودی ها به کمک دو تا مقاومت 2.2 به منفی متصلن و اینم مقاومت خروجی هست. حالا بریم آزمایش رو عملا انجام بدیم. خب طبق توضیحاتی که دادم مدار رو آماده کردم. این سیگنالی که در اینجا مشاهده می‌فرمایید سیگنال ورودی، ولی به اوپن متصل نیست، یعنی فقط به اسیلوسکوپ متصله. خط بالایی که هنوز سیگنالی نیستش خروجی اوپنه که شما در اینجا یک LED رو می‌بینید. به کمک این سیم به اسیلوسکوپ وصله. حالا من میخوام به ورودی اینورتینگ و نان اینورتینگ سیگنال تزریق کنم تا ببینیم در خروجی چه اتفاقی میفته. پایه 12 اوپمپ نان اینورتینگ هست، یعنی غیر معکوس کننده. اول سیگنال رو پایه 12 میدم. به کمک این سیم این کار انجام میدم. خب دقت بفرمایید، کاملا درسته. یعنی هر جا سیگنال ورودی روشن شده در خروجی هم ما سیگنال روشن رو داریم. من فرکانس رو عمدن کم کردم تا شما بتونید چشمک زدن LED رو در خروجی ببینید. پس این ورودی نان اینورتینگ هست، یعنی سیگنال به هیچ عنوان معکوس نمیشه. سیگنال ورودی با خروجی یکسانه. حالا میخوام سیگنال رو به پایه اینورتینگ یا معکوس کننده وارد کنم. خب دقت بفرمایید، این سیگنال ورودی هستش. در اینجا سیگنال روشنه ولی در خروجی سیگنال خاموشه. حالا وقتی در ورودی سیگنال خاموش میشه در خروجی سیگنال روشنه. پس در ورودی اینورتینگ ما به حالت معکوس شده سیگنال ورودی رو خواهیم داشت. خب این کجا کاربرد داره؟ یه مثال براتون میزنم. مثلا در ECU خودرو ما پالس های سوزنی رو داریم. من روی فانکشن جنراتور یک پالس رو تغییر بدم. دقت بفرمایید، در اینجا کاملا مشخصه. الان این ورودی معکوس شده است، یعنی شما در اینجا پالس روشنه، دیوتی سایکلش زیاده و میاد در اینجا قطع میشه و دوباره پالس شروع میشه. در حالی که در معکوس کننده هر جا پالس روشن شده بالا خاموشه. پس چیزی شبیه سیگنال سوزنی رو در اینجا به ما میده. حالا من ورودی ها رو دوباره تغییر میدم. دقت بفرمایید، شبیه ورودی شد.
یعنی هر جا پالس روشنه در خروجی هم پالس روشنه. شما اگه به LED هم دقت بفرمایید، LED مدت زمان بیشتری روشنه و فقط یک چشمک کوچیک میزنه در اینجا که پالس قطع میشه. خب این مباحث بسیار ساده هستن. من تمام این مباحث رو در یک دوره آموزشی برای شما آماده کردم. داخل سایت تشریف ببرید، دوره مفاهیم پایه در الکترونیک رو تهیه کنید. تمام این مباحث با ذکر مثال و نمایش در اسیلوسکوپ در اون دوره موجود. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.